طرز فرم گرفتن خامه قنادی. خامه باید از حالت یخزدگی خارج بشه و یه مقدار حالت روون داشته باشه که بتونین اونو هم بزنین. خامه قبل از اینکه هم زده بشه یه مقدار براقه و در حین هم زدن براقی خودشو از دست میده و یه مقداری مات میشه. حدود 2 الی 3 دقیقه خامه رو میزنین. بعد یه مقداری خامه صاف میشه و این به دلیل باز شدن ذرات یخ داخل خامه است. ابتدا باید با دور کند زده بشه و بعد از اینکه یه مقداری خودشو گرفت دور همزن رو باید زیادش کنیم. ظرفی که خامه رو توی اون میزنین باید یا استیل یا بلوری باشه و در کل ظروف یک بار مصرف و پلاستیکی رو استفاده نکنین چون خامه توی اینا کمتر فرم میگیره. وقتی به این شکل خامه مقداری خودشو گرفت میتونین هر نوع اسانسی که دوست داشتین به اون اضافه کنین. رنگ هم همینطور میتونین الان اضافه کنین، اما بهتر اینه که بذارین پایان کار زمانی که خامه فرم گرفت چون ممکنه بخواین از چندین رنگ استفاده کنین. مراقب باشین خامه رو اگر خیلی زیاد بزنین تبدیل به کره میشه. این خامه کم کم داره فرم میگیره و آماده میشه برای کار. با این خامه میتونین فیلینگ کیک، روکش کیک و همچنین کارهای تزئینی دیگه از جمله کار با ماسوره و قیف روی اون، همچنین ساخت انواع گل خامه‌ای رو انجام بدین. همینجور که میبینین یه خامه سفت خوب و فرم گرفته داریم. در آخر 2-3 دقیقه صبر کنین. اگر خامه شل نشد خوبه، اما اگر خامه شل شد نیاز به زدن بیشتری داره. دوستان عزیز، خدا نگهدارتون.